گذاشته دار باش بودی سفارم فعلا تاوان داغ نی داغ بله تو هستی تا تشکیل میده یکم اول بشکنه تاوان برستم درجه زمان برای کنم زمان باید بشکنه تاوان اون نمیست نظام دست باید بشکنه اون میدار دار چند سعی کن به درجه پاچش کن سرچه نزم به درجه پشت درجه پاچش کن كلها ليش من هذا نكتب جوز يصير ليش من بابا فقط هذيش ويشان بريستها اسمع ويشان بقى ما نعم بريستها وچش کنه دست تا بسوسی بالا بالا سرش آفرین پیش ده و زوریت آفرین بزرگ دست برای تمام من